4 اشتباه رایج در مورد یوگا. شماره 1. یوگا مختص آدم‌های منعطفه. یوگا برای افزایش انعطاف طراحی شده. بنابراین اگه بدن خشکی داری اتفاقا یوگا خیلی میتونه کمکت کنه. شماره 2. یوگا ورزش سبک و ملایمیه. یوگا سبک‌های مختلفی داره. سبک‌های مثل آشتانگا، هاتا، پاور یوگا کالری سوزی بالایی دارن و حتی میتونن به عضله سازی کمک کنن. و در مقابل سبک‌های مثل ین یوگا باعث آرامش عمیق ذهن و بدن میشن. شماره 3. یوگا فقط مختص خانم هاست. یادمون نره که تو هند یوگا ابتدا توسط مردها اجرا شد. بنابراین یوگا برای همه است. زن و مرد، پیر و جوان تفاوتی نداره. شماره 4. یوگا فقط روی بدن تمرکز داره. یادمون نره که یوگا یعنی اتحاد ذهن و بدن. بنابراین تمرینات یوگا همونقدر که برای بدن و جسممون مفیده، به آرامش ذهنمون، افزایش تمرکزمون، بهبود خوابمون و کاهش استرسمون خیلی کمک میکنه.